بسم الله الرحمن الرحیم. یک روز گفت تصادف همین گونه همین چشمکی من چشمکی تو بینم که همسرم بر اومد نه وکن زن گرفتن همین پای پوشیایش رو گرفتم میگفت نزدش ماندم و سر بردارم گفتم که از اونجا مادرم دید گفت که ها الکای لخ کرد. آیا همین کردار از بچت بینی باید غضبناک شای؟ کاری را که پیامبر کرده است اینها را صدقه نام مادری کند. اکثر زنهای شوهردار به نهایت زیاد است، یعنی به نهایت که شد شما تصور کنید شما را شد به مهر شوهر زار هستند. دلاور در سری مهربانی می رود. یک قشقه قطی مراجعی را میگیرد دهانی زنشتا میمونه ها با حواس تماشا میکنیم مقصد میاره میبینیم با ممکن بعضی ما نفرت هم کنیم بگیم پیامبر میگه یا مویز اگر در دهن زن مردک به دست خودش ماند بهتر است که از هزارها مبلغ در راه خدا صدقه میکنه. که عبدالله این پدر محمد صلی الله علیه و سلم است و آمینه مادرشان بودند. باباشان عبدالمطلب بود یعنی پدر عبدالله. اون زمانهایی که عبدالمطلب حیات داشت اون وقتا میگد فرزند از ذبح کردن درست بود. این نعمت اسلام است که در جای فرزند امروز ما و شما حیوان را ذبح میکنیم. اون زمانها هر کس نظر میکرد که اگر فلان کاری من انجام یابد یک فرزند مدد برای همون بود شدن کارم انجام دادن همون مقصدم ذبح میکنم. این گونه وحشیگری ها وجود داشت. عبدالمطلب نظر کرد که اگر من 10 فرزند 10 بچه را صاحب شوم یکی اینها را ذبح میکنم. وقتی که 10 فرزند شد عبدالمطلب اول یک مهر محبت در دلش غلبه کرد. گفت کسی از نظر من درک ندارد در این مکه مکرمه. بیا گفت اینا پوشیده میدارم. لیکن بسیار با وجدان که بود معرخا میگویند و ذبح کردن فرزند که بسیار شهرت آدم بلند که میکرد گفت نه، گفت این نظر را من نمیپوشم. آمد و آوازه کرد گفت من نظر کرده بودم که صاحب 10 بچه شوم یکی او را ذبح میکنم. تمام مکه منتظر کدام روز عبدالمطلب از فرزندای خود یکی را ذبح میکند. آمد نزد فرزنداش 10 بچه را جمع کرد. گفت فرزندای عزیز از آن جمله عبدالله هم در همونجا بود پدر رسول اکرم. گفت من نظر کردم که اگر من صاحب 10 فرزند شوم یکی شما را قربانی میکنم. شما چی میگویید؟ عبدالمطلب میگوید من خواستم که نظر کنم کنه کدام اینها عکس العمل نشان میدهد، لیکن اینها همه تیار بودند. حتی که خودشان را پیشنهاد میکردند که پدر ما را قربانی کن. اگرچند که در قربانی کردن اونها ثواب نمیگرفتند، با سبب این عمل وحشیانه اونها راست دوزخ میرفتند، لیکن در همین دین باطلشان باز قائم بودند، مستحکم بودند. آمد نزد سردار مکه قصه را کوتاه میکنیم که میگد اون زمانها عبدالله پدر پیغمبر 24 ساله بود. آمد نزد همون سردار مکه گفت این گونه نظر دارم و ای گفت فلان روز نامه های فرزندها تا می نویسی و یا در یک ظرف می پرتاید و از همون داخل دستش می دازد می گیرد نام کدامش که برآمد و یا ذبح می کند. چگونه ای که امروز بعضی جوانهای ما و شما لتا بازی می کنند، قمار بازی می کنند. این 10 نام نویسانده شد و در ظرف انداخته شد. این سردار مکه میگد وقتی دستش انداخت و برآورد نام عبدالله برآمد پدر پیغمبر خدا. وقتی دید نام عبدالله را، عبدالله که میگد بسیار جوان خوش اخلاق بود، بسیار زیبا که بود، تمام مکه مکرمه که او را احترام میکرد، دوست میداشت، وقتی نام عبدالله را که شنیدن همه فیغان کردن. لیکن عبدالمطلب دیگر راه نداشت، دیگر راه نبود
و با همون خونی سردی خود تیار بود که این عمل را انجام دهد. مردم مکه پیشنهاد کردند عبدالمطلب ایست در مدینه یک فالبینی هست، پیش وی می رویم، شاید که یگان راه داشته باشد، همین عبدالله را قربانی نکن. آمدن میگد نزد همون فالبین، از فالبین پرسان کردند این گونه حالت است، این یکی از فرزندای محبوب ترین عبدالمطلب است، چیکار کنیم؟ راه دارد یا ندارد؟ این فالبین گفتند ما را 3 روز مهلت ده. بعد 3 روز آمد، گفت در نزد شما، گفت وقتی اگر یک شخص جنایت کند چند اشتر گفت جنایت خون بها میتین؟ گفت 10 اشتر. گفت 10 اشتر، گفت در یک طرف بگذار، 10 اشتر را نامش بنویس و نام عبدالله را بنویس در همون ظرف پرتا. این زمان گفت بردارین، اگر نام اشتر برآمد اشتر را ذبح کنین. گفت می شود، همین 10 اشتر را ذبح کنین. همین حالت گفت اگر نبرآمد تا 100 اشتر را گفت همین بازی را دوام دهید. بعد 100 اشتر هم که اگر نام عبدالله برآمد این حالت عبدالله را قربانی کنید. میگوید همین 10 باره که در ظرف میپرتیم فقط نام عبدالله میبراید. 10م بار وقتی برداشتن که نام اشتر برآمد، دیگر همه مکه را میگه خرسندی فرا گرفت و مردم اون روز میگه چی یک توی کلانی داشتن و همه مردم میگه از خون، میگه از گوشت همه سیر شدن که 100 اشتر میگه عبدالمطلب برای نجات یافتن عبدالله قربانی کردند. انا رسول اکرم میگوید من فرزند 2 ذبیح هستم، 2 نفری که باید قربانی میشدن، من فرزند این 2 نفر هستم، یکی اسماعیل، یکی عبدالله. حضرت ابراهیم همگی 175 سال حیات دیدگی هستند. فرق، امام سیوطی در کتابش میگه که فرق بین حضرت ابراهیم و حضرت آدم 2000 سال است و فرق بین حضرت ابراهیم و حضرت نوح 30 سال مبارک به 86 رسید. میخواهم این قصه را از سوره صافات برای شما تلاوت کنم و بعدا به این قصه ما و شما میگذاریم. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم، بسم الله الرحمن الرحیم. وقال إني ذاهب إلى ربي سيهدين رب هب لي من الصالحين فبشرناه بغلام حليم فلما بلغ معه السعي قال يا بني إني أرى في المنام أني أذبحك فانظر ماذا ترى قال يا أبت افعل ما تؤمر ستجدوني إن شاء الله من الصابرين فلما أسلم وتله للجبين وناديناه أي يا إبراهيم قد صدقت الرؤيا إن كذلك نجزي المحسنين إني ذاهب إلى ربي سيهدين. حضرت ابراهیم وقتی که از قوم نمرودی ها ناامید شد، دیگر تمام امیدش از این قوم نمرودی ها که قوم حضرت ابراهیم بود از اونها که کنده شد، بعد پرتافتنی در آتشی که نمرود پرتافته بود، بعد او وقتی که ابراهیم صحت و سلامت از این آتش برآمد، این معامله نمرودی ها که خیلی حضرت ابراهیم غمگین که ساخت، دید که مردم هیچ کدامش در دین ابراهیم داخل نمی شود، چی گفت؟ اینی ذاهب الی ربی سیهدین. گفت ای قوم، گفت اکنون من گفت از بین شما می روم، به سوی شام می روم.
دیگر شما که یک قوم سرکش هستید، قومی هستید که در دین من، در عقیده من که پیروی نکردید، امروز ساعتی هست که من شما را ترک می سازم. حضرت بر آمدن. این قصه خیلی قصه طولانی هست. وقتی میگوید از اینجا بر آمدن، رب هب لی من الصالحین،